او که حالا میگه اینطور بزن و بازی روی ای تو کمار یک وقت یاد میدادن کلیپ و ایتو باز دیگه هم فده بازی تو که دست تیسو نخوره پس تیسو دورش بتیم سخت بود. این چیزا حدیث شق قوی هم نیست به اختلاف است. بسیاری میگه یه حدیث ضعیف است، بسیاری محدثین این آسان شد. فلم تجدوا معا، شما پیدا نکردین آب را. در 4 حالت مریض هستی آب استعمال کنی میموری، یا مرض زیاد میشه، یا در سفر هستی آب نیست، یا بیوضو شدی یا جماع کردی آب نیست که خدا پاک کنین. چی کنین؟ فتیمموا. تیمم در لغت به معنای قصد است. اینجا معنای لغویش قصد کنین در وقت عدم وجود آب چی را؟ صعیدا طیبا، خاک پاک را. از اینجا فهمیده میشه که خاک باشه. و علمای محققین میگن کسایی که دمی کمپلا و چادران میزنن این هم میشن خاک نیست، گرد است. گرد چی؟ خاک میزنه، خاک باشه دمی خانه و دمو بزن. باز رسول الله صلی حدیث میگه پف کرده، یه پف بکن یا ای تو بتکانش خب یا پفش کن. بازو را چی میکنی؟ خب وقتی که قصد کردی خاک پاک باز چی بکنی؟ اینال تیمم چیست؟ خود قرآن تعریف کرده فمسحوا، مسح بکنین به وجوهکم، بر رویتان دستایتان. بی وضو هم هستی فقط رویت مسح میکنی بگو دستایتا این هم قفل بس. هیچ کرتیت نکش، بالا پوش نکش که بالا کن. و در حدیث بخاری میگه که ضربتون یک دفعه میزنی به یک ضربه رویم دستم حالا. او که حالا میگه اینطور بزن و بازی روی ای تو کمار یک وقت یاد میدادن کلیپ و ایتو باز دیگه هم فده بازی تو که دست تیسو نخوره پس تیسو دورش بتیم سخت بود. این چیزا حدیث شق قوی هم نیست به اختلاف است. بسیاری میگه یه حدیث ضعیف است، بسیاری محدثین این آسان شد. یک حدیث میاد یک صحابی بود جنوب شده بود، کدام نواز وقتش پیدا شد لباسای خود کشید در خاک ملاقات خورد، طمع کرد ایسو ملاق زد، ایسو ملاق زد. فکر کرد که مثل چی وارست نه آبا که در کل بدن برسه، خاک در همه جای خود مانی. و مثلا دیدش گفت چی میکنی؟ گفت این ملاقات میزنه در خاک و تیمم میزنه. گفت تو نکن، همین دست تکی زدی خلاص داری کفایت نکنه. در افغانستان والا عالم که راست از نیست میگه جنازه اومده گفته تیمم ده خاک در دان خود انداخته و در دینی خود فکر وضو واره نه که چی میکنی؟ این طور نیست در دان بینی، فقط دم دست زدی روی تا کش کن اینه پاک صفا پاک شدی. آب نیست هر قدر نماز میخونی خونده برو تا 1 سال هم آب نیست خلاص. یکم تا میگه دل ما پاک نمیشه و دلت خوبی از مرداری دوا است نه؟ دل ما میگه پاک نمیشه، آب نیست تیمم نمیکنه وقت نماز میره و دلت خو مردار است پاک نمیشه داخلش. اگه میگی این حکم الله است که تیمم کن نماز تا بخوان، نماز قضا نکن. تو مردمایی داریم کارایی میکنه. این که بعضی ها میگه چند میل باشه و چطور باشه و چیزایش هم نیست. خب میفهمی مشکل هست، سختی هست. کمی نزدیک باشه خیر بری. آب اینجا نیست، حمام است، آب گرم است، پیسه داری خوبه مصرف کن. فامسحوا بوجوهکم و ایدیکم ان الله کان عفوا غفورا. بدون شک الله عفو کننده یعنی رخصت داد الله و سهولت آورد به بنده خود تا که در حرج واقع نشد. غفورا بخشاینده می بخشد الله. چقدر دین اسلام آسان است الحمدلله. نمیتونی او کار اگه این اسلام که است واقعا که بسیار آسان.